بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ میر سید علی حمدانی کی کتاب چہل اسرار کی 5ویں غزل آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ راحت ارخواہی بیابا درد او ہمراز شو، دولت ارجوئی برو در عشق او جانباز شو، ساز راہ عشق سربازی و بدنامی بود، گر سر این راہ داری در پی انساز شو، برتن و جان چند لرزی چون نیرزی ارزنی، صعب ارزن گزار و بردر شهباز شو، تا بکی همچون زنان این راه و رسم و رنگ و بوی، راه مردان گیر و با صاحب دلان دمساز شو، جان و تن بند است و کفر و دین حجاب اندر رهش، جمله را برهم زن و با عشق او همراز شو، چون زگن تا چند باشی بسته مردار تن، در هوای صید جان یک لحظه در پرواز شو، در هوای صید جان یک لحظه در پرواز شو، باز اوجه کبریایی مانده اندر دام کام، دام و دانه بردر و خرم به حضرت باز شو، گر همای کافی قربی بال همت برگشا، گر همای کافی قربی بال همت برگشا، در فضای لامکان با قدسیان انباز شو، قفل این در شد علایی و کلید ان نیاز، گر نیازی داری اینجا بر سریر ناز شو، راحت ارخواهی بیا با درد او همراز شو، دولت ارجوئی برو در عشق او جانباز شو۔ شکریہ۔